سلام دختر قشنگم، سرقوچیان هستم و اینجا بافتن قشنگ است. آره. این روزا نایلون خیلی ارزشمند شده و ما بافنده ها میتونیم این کیف خوشگل رو ببافیم و با خودمون داشته باشیم. اینم یه رنگ دیگهش با یه کاموای دیگه که چلسی ایرانی هستش. این بافت یه نکته داره که در انتها نکتهش رو بهتون میگم. اول شما بهش فکر کنید، ببینید، بافت رو از نزدیک هم ببینید تفاوت این دوتا بافت رو چیه. خیلی آسونه. بزن بریم با هم ببافیم. قبلش بگم براتون یه آموزش هم داشتم. این کیفه که البته این ساک گل جادویی هستش. ببینید این گله، حالا من برعکسش رو این دفعه رفتم، اول گل بوده و تبدیل میشه به اون ساک. آموزش رایگان این هم هستش. نخ میخواد، از هر نخی میتونید استفاده کنید. من میخوام با این مارک ببافم. پریا کتان مکرومه 3 سوزنه هستش. میخوام با قلاب 4.5 ببافمش. اینم خود نخه. شما با هر نخی میتونید ببافید. الگو همینه، نقشه هم براتون میذارم. ابعادش، سایزش کوچیک یا بزرگ الان که تابستونه میتونید با یارنارد جینز و کتان گلد و اینا ببافید یا با نخهای ایرانی ببافید. اصلا محدودیتی ندارید و دستتون بازه. پس بریم ببافیم. برای شروع ما باید یه تعدادی زنجیره بزنیم و زنجیرمون رو تبدیل کنیم به حلقه جادویی. پس در ابتدا یک گره اولیه میزنیم به این صورت. میخواید حلقه جادویی بزنیم؟ آره، حلقه جادویی میزنیم. برای بافت حلقه جادویی یه تیکه نخ رو بلندتر نگه میداریم، به این صورت دور انگشت میپیچیم، میاریم این طرف رد میکنیم، نگه میداریم. این زبدر شکل میگیره. از پایینی رد میشیم، بالایی رو بیرون میکشیم، یه حلقه نخ میگیریم، رد میکنیم. این میشه زنجیره اول. این نخ رو از این طرف در میاریم، شروع میکنیم داخل این حلقه بافتن. یک زنجیره زدیم، 2 تا دیگه میزنیم، میشه اولین پایه بلند. نخ روی قلاب، داخل این حلقه وارد میشیم، یه حلقه نخ بیرون میکشیم، 2 به 2 حلقه ها رو یکی میکنیم. به همین شکل ادامه میدیم بافت پای بلند رو. 11 تا میبافیم. با 3 زنجیره اولی میشه 12 تا پایه بلند. ادامه میدم. به این صورت نخو میکشیم که حلقه کاملا بسته بشه. ببینید وقتی به این صورت هنوز بسته نشده، باید بکشید تا کاملا بسته بشه. بریم برای انتهای رج. سر 3مین زنجیره وارد میشیم، یه حلقه نخ بیرون میکشیم، این نخ هم میارم بالا. این حلقه رو از حلقه‌ای که روی قلابه ردش میکنیم. بهش 3 تا زنجیره میزنیم برای رج دوم. روی هر پایه باید 2 تا ببافیم. یک پایه بلند همینجا جایی که بست داده بودم بافت. خب برمیگردیم. قبل از اینکه بخوایم ادامه بدیم این نخو محکم میکنیم، یک بست میزنیم که مطمئن بشیم دیگه باز نمیشه. حالا ادامهش رو میبافیم. باز هم همچنان پشت قلاب نگه میداریم. روی پایه بعدی، روی گندمیش وارد میشیم، پایه بلند رو میبافیم و دوباره نخ میگیریم، روی همین پایه میبافیم. پس اولی شد 3 زنجیره پایه بلند، ما بقی همه میشه 2 پایه بلند. ادامه میدیم. پایه هامون میشه 24 تا پایه. بافتم تا انتها. به این قسمت که میرسیم ببینید این مثل کوکه، دست آخر رج روی این نبافید، بشمارید. پایه هامون الان یه 3 زنجیره است و 23 تا پایه بلند. دوباره بست میزنیم،
پس بس میزنیم، سر سومین زنجیره وارد میشیم، حلقه نخ رو بیرون میکشیم، از حلقه‌ای که داریم رد میکنیم. بنشین. برای رژه بعدی ما میخواییم اینجا پایه صدفی ببافیم. 3 پایه بلند، 2 زنجیره، 3 پایه بلند. اولی رو نصفه میبافیم. حالا بهتون میگم چرا. 3 تا زنجیره میزنیم، 2 تا پایه بلند روی همین زنجیره که بست بافتیم میبافیم. پس شد 3 تا پایه بلند. این نصفی که بافتیم 1 2 3 رد میشه، روی بعدی 3 پایه بلند میبافیم. 2 3 2 تا زنجیره میزنیم و دوباره همینجا 3 پایه بلند میبافیم و این بافت تکرار میشه. 5 مرتبه میبافیم تا برسیم به همون اولی که باید نصفش رو ببافیم. پس زنجیره نمیزنیم، 3 تا رد میشه، روی بعدی میبافیم. سه پایه بلند، 2 زنجیره، 3 پایه بلند. ادامه میدم. 1 2 3 4 5 آخری. این آخرش رو ببینید دیگه، تمام رچ ها به همین صورته. همین جایی که پایه های اول رو بافتیم وارد میشیم، 3 تا پایه بلند میبافیم. 1 2 3. به جای 2 زنجیره 1 زنجیره میزنیم و سر سومین زنجیره وارد میشیم، یه حلقه نخ بیرون میکشیم، 2 تا داریم، یه نخ میگیریم، از هر 2 تا رد میکنیم. اینجا یه فضایی باقی مونده. خب حالا 3 تا زنجیره میزنیم، میخوایم بریم رژه 4 رو ببافیم. داخل این فضایی که ایجاد شد 2 مرتبه پایه بلند رو میبافیم. سه تا زنجیره میزنیم، پس شد 3 زنجیره، 2 پایه بلند، 3 زنجیره. تمام این پایه ها رد میشه، میایم فضای زنجیره بعدی، دقیقاً همون بافت تکرار میشه. پس میشه 3 پایه بلند، 1 2 3، 2 تا زنجیره، پایه ها رو میکشیم سمت راست جا باز بشه، 3 تا پایه بلند میبافیم. 3 تا زنجیره میزنیم و بافتمون تکرار میشه. 2 3. داخل فضای زنجیره‌ای همین بافت تکرار میشه. هیچ ایرادی هم نداره، بافتمون داره جمع میشه چون که به این صورت تا میشه بافته. اینجا بافتم که میشه تا انتها. دوباره داخل همون فضای اول 3 پایه بلند رو میبافیم. پس بعد از اینکه آخرین 3 زنجیره رو زدیم، میایم داخل همون فضای اولی که بافتمون رو شروع کردیم، 3 پایه بلند میبافیم. دوباره 1 زنجیره میزنیم، سر سومین زنجیره پایه کوتاه. دوباره این فضا شکل گرفت. حالا ببینید این بافت تا میشه به این صورت. این قسمت که آخریه و از این ور ببینید این اولی شروع کردیم، دومی، سومی. روی سومی و آخری ما بافت آناناسی رو شروع کنیم. این دوتا و این دوتا همین بافت باقی میمونه. پس میشه 3 تا زنجیره، 2 پایه بلند، زیر پایه کوتاه. 3 تا زنجیره میزنیم، میریم داخل فضای زنجیره‌ای ما بین پایه بلندا. 3 تا پایه بلند، 1 2 3، 2 تا زنجیره، دوباره 3 پایه بلند، 1 2 3. 3 تا زنجیره میزنیم، میریم فضای بعدی. داخل
زنجیره فضای بعدی باید 12 تا پایه بلند ببافیم. با دقت ببافید که جا بشه. مدام پایه ها رو باید بکشید به سمت راست. این 12 تا اینجا بافته میشه. 3 4 6 7 میکشیم قشنگ. 2 4 6 8 10 11 12. 3 تا زنجیره و حالا ببینید همین بافت تکرار میشه. گفتم این پایه ها مثل قبلش بافته میشه. 3 پایه بلند، 2 3 2 تا زنجیره، 3 پایه بلند. حالا اینجا ببینید من الان پایه رو نکشیدم سمت راست که نکتهش رو بهتون بگم. وقتی به سمت راست نمیکشیم میبینید داره متمایل میشه به سمت چپ. حتما بکشید پایه ها رو به سمت راست، بعد ببافید. خب دوباره 3 تا زنجیره میزنیم، میایم داخل بعدی، همین بافت تکرار میشه و پایه بعدی همین بافت. پس میشه 3 زنجیره، 3 پایه بلند، 2 زنجیره، 3 پایه بلند، 3 زنجیره، داخل فضای زنجیره 12 پایه بلند، 3 زنجیره ما بینش میزنیم تا برسیم به این فضای اولیه. میبافم، نشونتون میدم. خب بافتم، ببینید 3 زنجیره پایه بلند، 3 پایه بلند، 2 زنجیره، 3 پایه بلند، 3 زنجیره، 12 تا پایه بلند، 3 زنجیره، میایم فضای اول 3 پایه بلند میبافیم. از این رج به بعد من این پایه های کناره رو دیگه نمیگم. زنجیره پای کوتاه میبافیم سر سومین زنجیره از ابتدای رج. این قسمت و این دوتا رو نمیگم. ببینید الان بافتمون به این صورت شد. این کیف ما، فقط این قسمت آناناسی رو میگم. برای شروع بعدی همون بافت تکرار میشه. 3 زنجیره، 2 پایه بلند، 3 تا زنجیره میزنیم، میریم فضای بعدی. 3 پایه بلند، 2 زنجیره، 3 پایه بلند، 1 2 3. حالا اینجا رو دقت کنید که یک سمت رو با هم میبافیم، سمت بعدی رو خودمون. 3 تا زنجیره میزنیم، مییم اینجا روی 12 تا. روی هر پایه یه پایه دوب میبافیم، یعنی 2 تا نخ روی قلاب میگیریم، وارد گندمی میشیم، یه نخ میگیریم و طی 3 مرحله حلقه ها رو یکی میکنیم. 1 زنجیر میزنیم. همین بافت رو تکرار میکنیم روی پایه بعدی. یه دوب، یه زنجیر. پس پایه های دوبلمون میشه 12 تا، فضاهای زنجیری میشه 11 تا، یکی کمتر. به همین صورت ادامه میدیم. همین الان که دارم بهتون میگم توی دفتر بافتنی قشنگتون این بافت رو، مدل رو یادداشت کنید. برای دفعه های بعدی نیازی نباشه فیلم رو ببینید. بافتم به این صورت در. خب حالا 3 تا زنجیره میزنیم و گفتم دیگه ما این قسمت رو خودمون میبافیم. همینی که هست.
3 پایه بلند 2 زنجیره 3 پایه بلند، دوباره 3 زنجیره میزنیم میایم فضای بعدی اینجا 3 پایه بلند 2 زنجیره 3 پایه بلند 3 زنجیره میزنیم میایم روی این 12 تا عین اون بافت رو میبافیم. چی بود؟ پایه دوبل زنجیره 11 مرتبه میبافیم، آخری میشه پایه دوبل. پس 12 تا پایه دوبل ما بینش فضای زنجیره میشه 11 تا فضای زنجیره. 3 تا زنجیره در انتها هم 3 پایه بلند داخل فضای زنجیره. بافتمونم به این صورت تا شده. بافتم و به این صورت در اومد. ببینید دولایه شد. از اینجا بافتم 12 تا پایه دوبل و 11 تا فضای زنجیره‌ای. در آخر هم این 3 تا پایه بلند 3 زنجیره 3 پایه بلند زنجیره پایه کوتاه. حالا میریم برای رج بعدی. اگه که به دستور نقشه نگاه کنید میبینید که من یک رج رو جا انداختم به خاطر اینکه بافتم و خوشم نیامد، خیلی بزرگ شده بود. حالا شما میتونید ببافید و اون رج اصلا نکته خاصی نداره، دقیقاً تکرار همینه. سر این پایه ها پایه دوبل میبافیم، ما بینشون زنجیره میزنیم. حالا این قسمت ها رو دوباره ببافم تا برسم به این قسمت که میخوایم آناناس رو ببافیم. پس این دوتا رو میبافم. بافتم رسیدم به این قسمت. خب ببینید ما 11 تا فضای زنجیره‌ای داریم. داخل فضای اول یک پایه بلند میبافیم. پس نخ میگیرم روی قلاب، داخل حفره یه نخ بیرون میکشم و میبافم. داخل فضاهای بعدی 2 تا پایه بلند میبافیم. یک 2 ادامه میدم. بافتم. تعداد پایه هامون میشه 21 پایه بلند. اگه سایز کیف من بزرگتر شد نسبت به اونی که اول نشونتون دادم فقط به خاطر ضخامت کاموای. 3 تا زنجیره میزنیم و دوباره این دوتا رو میبافیم. اینم که میشه تکرار اون طرف. میایم این قسمت 3 پایه بلند زنجیره پایه کوتاه سر سومین زنجیره رو میبافیم. اینا رو نمیبافم به خاطر اینکه تکراره. آره تکرارها رو حذفش میکنیم، خودمون میبافیم برمیگردیم. بافتم. این 2 قسمت از رج بعدی رو هم بافتم. 3 زنجیره 2 پایه بلند 3 زنجیره. صدفی بعدی 3 پایه بلند 2 زنجیره 3 پایه بلند 3 زنجیره. خب میرسیم به آناناس. این رجی که میخوام ببافم تکراره و هر رج یک از فضاهای زنجیره‌ای کم میشه. الان اینجا روی اولین پایه بلند یک پایه کوتاه میبافیم و بعد 3 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3. یک پایه رد میشه، پایه بعدی پایه کوتاه میبافیم. همین بافت رو تکرار میکنیم. 3 تا زنجیره، یک پایه رد میشه، پایه بعدی پایه کوتاه میزنیم. ببافم بهتون میگم چند تا فضای زنجیره‌ای ایجاد میشه. ده تا فضا. اوکی. 3 تا زنجیره میزنیم و دوباره همون بافت تکرار میشه. این 2 تا گوشه رو میبافیم. اینم که دقیقا مثل همون فضای زنجیره میشه. خب حالا همینجا نکته رو بگم روی این کیف. ببینید رج بعدی که میرسیم داخل فضای زنجیره اولین پایه کوتاه بافته میشه و بعد به همین نسبت یک فضا کم میشه. همینطور باید پیش بریم تا برسیم به یک فضا. بافتم تا انتها. این از این طرف 3 زنجیره و 3 پایه بلند آخر زنجیره پایه کوتاه. دوباره ابتداش رو میبافم. بافتم این 2 قسمت رو مثل همیشه. خب حالا اولین پایه کوتاه داخل فضای 3 زنجیره بافته میشه. 3 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3. فضای بعدی پایه کوتاه. همین بافت تکرار میشه. 10 تا بود، این بار میشه 9 تا. 1 2 3 پایه کوتاه. ببافم. به این صورت در اومد. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 تا. هر رجی که ببافیم یک فضا کم میشه. میبافم تا برسم به یک فضا، اونجا برمیگردم. بافتم تا رسیدم به 4 تا فضا.
5 تا پای کوتاه داریم و 4 تا فضا. این رجا که میخوایم ببافیم نکته داره. نکتهش اینه که به تعداد زنجیره های سمت راست و چپ آناناسمون یه دونه اضافه میشه. پس تا اینجا 3 تا بود، از اینجا به بعد این رج میشه 4 تا. همون بافت تکرار میشه. پای کوتاه، 3 زنجیره، پای کوتاه. میرسیم به اون طرف هم میشه 4 تا زنجیره. رج بعدی میشه 5 تا. همینطور ادامه که میدیم بافتمون رو به تعداد زنجیره هامون یه دونه اضافه میشه. الان اینجا 1 2 3 4 تا و میریم داخل این فضا مثل قبل شروع میکنیم به بافت گوشه ها. نکتهش همین بود. دیگه ادامه میدیم تا برسه به یک فضا، بعد تعداد زنجیره ها رو بهتون میگم. حالا روی این کیف هم بهتون نشون بدم. ببینید این کیف رو از این قسمت ها میبینید اینجا 3 تا بوده، شده 5 تا، 7 تا، 9 تا. بعد دیگه همون 9 تا رو ادامه دادن. البته از 9 تا 10 تا شده اون وقت اینجا. دیگه این یه چیز، این قسمت بازتر شد. دست شماست، آزاد. بافتم رسیدم به یک فضا. خب حالا ببینید اینجا 3 تا زنجیره داشتیم، شد 4 تا، 5 تا و 6 تا. الان اینجا که رج آخر هستش و یک فضا 6 تا زنجیره داریم. حالا برای بافت این رج ابتداش رو من بافتم مثل همونه. 3 زنجیره، 2 تا پای بلند، زیر پای کوتاه، 3 زنجیره، 3 پای بلند، 2 زنجیره، 3 پای بلند. 5 تا زنجیره، 1 زنجیره کم کردیم. حالا اینجا رو ببینید 3 زنجیره، 2 پای بلند، 3 زنجیره، 3 پای بلند، 2 زنجیره، 3 پای بلند. 5 تا زنجیره یعنی 1 زنجیره کمتر. میایم داخل این فضا 2 تا پای بلند میبافیم. دو تا زنجیره میزنیم. دوباره 2 تا پای بلند داخل همین فضا میبافیم. 5 تا زنجیره میزنیم. و میریم این طرف ادامهش رو میبافیم مثل قبله. دوباره میرسیم به این پشت. 5 تا زنجیره، 2 پای بلند، 2 زنجیره، 2 پای بلند، 5 تا زنجیره و این 3 پایه آخر. 3 زنجیره، 3 پایه آخر رو میبافیم. بافتم رسیدم به رج بعدی. این به این صورت. دوباره رج بعدی 3 زنجیره، 2 پای بلند، زیر پای کوتاه، 3 زنجیره، 3 پای بلند، 2 زنجیره، 3 پای بلند. 4 تا بافتم. حالا اینجا باز 1 زنجیره کمتر میشه، پس میشه 4 تا زنجیره. میایم این قسمت، این زنجیره ها که رد میشه اینجا روی هر پایه 1 پایه بلند میبافیم. 1 2 داخل فضای زنجیره‌ای 2 تا پایه بلند میبافیم. 1 2 روی 2 تا پایه بعدی هر کدوم 1 پایه بلند. 4 تا زنجیره، 2 3 و 4. دوباره میریم بافت گوشه ها و سمت مقابلش رو میبافیم. پس شد 6 تا پایه بلند، هر طرف هم 4 تا زنجیر. بافتم رسیدم به رج بعدی. اولش که همونه. خب حالا میایم این قسمت، این 3 پایه و زنجیره ها رد میشه، روی این 6 تا پایه میخوایم ببافیم. اولش 3 تا نخ روی قلاب میگیریم، میریم روی پایه اول شروع میکنیم به بافتن. یه نخ بیرون میکشیم، 1 2 3 مرحلهش رو میبافیم. دوباره 3 تا نخ میگیریم، همینجا وارد میشیم، همین بافت نیمه رو میبافیم. 1 2 3 میرسیم به 3 تا حلقه. یکی میکنیم، دوباره 3 تا نخ میگیریم، باز روی همین پایه میبافیم، پایه سو. 1
2 3 4. این بار کامل بافت. روی پایه دوم 2 مرتبه پایه دوب میبافیم، یعنی 2 تا نخ میگیریم، یه نخ هم بیرون میکشیم، طی 3 مرحله میبافیمش. اولی رو بافتم، دومی، روی 2 تای وسط یعنی پایه سوم و چهارم پایه بلند میبافیم. 1 2. روی پایه بعدی 2 تا پایه دوب میبافیم. میرسیم به پایه آخر، برعکس همین بافته. اونجا پایه اول سوپ بافته شد، اینجا برعکسش میشه. پس اول یه سوپ میبافیم. 1 2 3 4. حالا 2 تا سوپل نیمه میبافیم روی همین پایه. مرحله آخرش رو نگه میداریم، دوباره 3 تا نخ میگیریم، داخل همین پایه یه نخ بیرون میکشیم، شروع میکنیم به بافتن. 3 تا حلقه یکی میشه و میریم سراغ گوشه. سه تا پایه بلند، 2 تا زنجیره، 3 پایه بلند میبافیم. به این شکل میبینید حالت صاف داره میره بالا. این طرف رو میبافیم، میریم اون سمت هم دقیقا مثل همین بافت رو تکرار میکنیم تا اینجا. به این صورت در اومد. اینم انتهای بافت. خب حالا برای ایراد آخر این زنجیر پای کوتاه رو میشکافیم، یه نخ روی قلاب میگیریم، سر سومین زنجیر پایه متوسط میبافیم. 3 تا زنجیره میزنیم، 2 تا پایه بلند میبافیم، 1 2 2 تا زنجیره میزنیم، داخل همین فضا 3 تا پایه بلند میبافیم. 2 3 3 تا زنجیره، 1 2 3. میریم بعدی، 3 پایه بلند، 2 زنجیره، 3 پایه بلند میبافیم. 2 3 2 تا زنجیره و دوباره 3 پایه بلند. اینی که اینجا بافتیم رو خاطرتون باشه از 3 زنجیره 2 پایه بلند، چون اون سمت هم نخ وصل میکنیم، همین بافت رو تکرار میکنیم. 3 تا زنجیره میزنیم، برمیگردیم، همین بافت تکرار میشه. 2 رنج باید ببافیم. 3 پایه بلند، 2 زنجیره، 3 پایه بلند، 3 تا زنجیره میزنیم، میریم بعدی رو هم میبافیم. اینجا حالا که بافتیم 3 تا زنجیره میزنیم، برمیگردیم. خب این دوتا رو روی هم قرار میدیم، این بار داخل 2 فضا با هم همون بافت رو تکرار میکنیم. 3 تا پایه بلند، 2 3 2 تا زنجیره و دوباره داخل همین فضا
3 پایه بلند. سه تا زنجیره میزنیم، برمیگردیم داخل همین فضا میبافیم و اینو دیگه انقدر تکرار میکنیم تا به اندازه بندش بشه. بستگی به شما داره که میخواید بندش کوتاه باشه یا بلند باشه. من میخوام که بلند باشه، پس میبافم، به شما میگم چند سانت شده. 3 پایه بلند، 2 زنجیره 3 پایه بلند، دوباره 3 تا زنجیره، برمیگردیم این بافت رو تکرار میکنیم تا برسیم به اون سمت. البته به خاطر اینکه 2 سمت قرینه باشه من تا نصف میبافم دوباره از این قسمت. ببینید بعد از قرینه این سمت از این قسمت نخ رو سر میگیرم و میبافم. اینجا براتون الان نشون بدم. گره روی نخ میزنیم، اینجا نخ رو سر میگیریم، شروع میکنیم به بافت. همونجا که گفتم این بافت تکرار میشه، خاطرتون باشه. 3 زنجیره بعد از اینکه پای متوسط بافتیم به جای زنجیره پای کوتاه اونجا 3 زنجیره، 2 پای متوسط، 2 پایه بلند، 2 زنجیره، 3 پایه بلند و ادامه میدیم دیگه. دقیقا همون بافتی که بافتیم رو میبافیم، ارتفاع بندمون رو میبافیم. به این شکل میشه. این طرفه، اینم این طرف، دقیقا شبیه همین رو باید ببافم دیگه. فقط برمیگردم بگم که من چند سانت بافتم و اتصال آخرش که 2 تا بند میاد میرسه به هم روی شانه ها به چه صورت. خب این یکی بند رو من 60 سانت بافتم. حالا میخوایم بریم اون یکی رو ببافیم. نخ رو قطع میکنیم، کمی بلندتر میگیرم، قطع میکنم، میریم اون یکی. اونو که بافتیم نخ رو قطع نمی کنیم. خب من الان دومین بند رو هم بافتم. ببینید به این صورت در اومد. اما حالا میخوایم اتصال بدیم به هم دیگه. تا قسمت زنجیره هاش میشکافیم. 3 پایه بلند. این 2 تا بند رو ببینید بدون پیچ خوردگی باید روی هم قرار بگیره. دقت کنید که پیچ خوردگی نداشته باشه. حالا قلاب رو در میاریم، از داخل این فضا رد میشیم، بیرون میکشیم، یک بست میزنیم، 1 زنجیره میزنیم، دوباره همین کار رو تکرار میکنیم. از این فضا رد میشیم، حلقه رو بیرون میکشیم، 1 بست میزنیم، برمیگردیم داخل همین فضایی که داشتیم میبافتیم، 3 تا پایه بلند میبافیم که بافتمون کامل بشه. 1 زنجیره میزنیم. به این شکل این 2 تا به هم دیگه وصل شدن. نخ رو بلندتر میگیریم، قطع میکنیم و میبریم داخل بافت. از یه قلاب کوچکتر کمک میگیریم. و دیگه اضافه نخ رو قطعش میکنیم و تمام. بله کیف خوشگل ما تمام شد. با یک کلاف 200 گرمی بافتمش. شما با هر کلافی که دوست دارید میتونید اینو ببافید. گفتم دیگه بستگی به ضخامتش داره و سایزش کوچکتر یا بزرگتر میشه، اما کاملا کاربردیه. ببینید دهانش هم انقدر باز میشه، قابل استفاده است. اگه دیدین این قسمت داره جمع میشه، حتما باید به این صورت بکشیدش بالا که این حفره ها از هم دیگه باز بشه. نکته این بافت این هستش که این برای دوستانی هستش که چپ دست هستن و از سمت چپ می بافن.
خب ببینید دیگه زنجیره ها رو میبینید از این طرف اومده. برای اینکه این فیلم رو بتونید شما هم استفاده داشته باشید کافیه گوشی رو بذارید جلو آینه و تو آینه ببینید. به همین راحتی. تمام فیلم های آموزشی میتونید از این روش استفاده کنید.